سلام عرض میکنم خدمت دوستان و همراهان نانو اپتیک. امروز اومدیم که توضیح کوتاهی در مورد اسکنرهای لیزری محصول شرکت زایس آلمان رو خدمتتون ارائه بدیم. اسکنر مورد نظر ما تی اسکن هاک 2 هستش که از سال 2023 به بعد تولید شده و نسل جدید اسکنرهای لیزری محسوب میشه. دکمه های روی این اسکنر وجود داره که به واسطه اونها کنترل از راه دور رو میشه انجام داد. 4 تا کلید روی این اسکنر هستش که مربوط به انتخاب الگو، مقدار رزولوشن یا مقدار نوردهی بابت تنظیم نور روی قطعات تیره و روشن هستن و کاراییشون اینها هستش. و این رو اضافه بکنم، ما به واسطه این اسکنرها میتونیم بدونیم که قطعه رو رنگ بکنیم، چه رنگ قطعه تیره باشه و چه روشن، میتونیم اسکن رو انجام بدیم. کلید سمت راست مربوط به رزولوشن و چگالی نقطه هستش و حالا در ابتدا ما میایم و تارگت هایی که روی نقطه مشخص کردیم رو برداشت میکنیم. بعد از اون ما مجموعی از نقاط رو داریم که بک‌گراند این نقاط رو ما مساحتش رو انتخاب میکنیم. در نهایت یک نور لیزری روی قطعه میتابونیم که نور آبی رنگ هستش و نقاط مختلف روی قطعه برداشت میشه و در نهایت یک ابر نقاط به ما میده. روی گزینه‌ای میتونیم حرکت بکنیم. برای مثال اگر قسمت عمیق روی قطعه وجود داشته باشه، با تک لیزر عمق بیشتری رو میتونیم برداشت بکنیم، یا اگر قطعه رنگ تیره‌ای داشته باشه زمان نوردهی رو مشخص بکنیم، یا حتی اگر تیره تر و مشکی تر باشه زمان نوردهی قطعا میبایست بیشتر باشه تا یه اسکن خوب و با کیفیت رو به ما بده. در نهایت هم ابر نقاط رو تبدیل به مش میکنیم و حتی مش رو هم با رزولوشن یا هایت میتونیم که در واقع دقتش رو بالاتر ببریم، چگالیش رو کم و زیاد بکنیم، با چگالی بیشتر یا چگالی کمتر میتونیم داشته باشیم. ممنونم که تا این لحظه با من همراه بودین، توجهتون رو معطوف ما کردین. خدا نگهدارتون باشه.